به نام خدا سلام عرض میکنم. همینطور که میبینید ایسوزو اسپانسر 55 LD کاملا آب دوستان. ابتدا بررسی عینی میکنیم طبق معمول. همینطور که میبینید مداربال تمیزی، اثر آبخوردگی، سوختگی، دستکاری در هیچ قسمت از بورد دیده نمیشه. اجازه بدید در مرحله دوم بورد چک انجام بدیم که با منبع خدمتتون نشون میدم که بتونیم جریان رو ببینیم. هیچ جریانی نمیکشه، حتی با سویچ کردن هم حکمی پاور هم هیچ تأثیری رو جریان نمیگذاره. خب ما بورد چک رو انجام دادیم. روی بورد در هیچ کدوم از سیم پیچ‌ها ولتاژی نداریم. بعد در مرحله بعد اوم چک انجام دادیم. شورتی هم در هیچ کدوم از سیم پیچ‌ها نیست. با توجه به اینکه جریان کشیده نمیشه و ولتاژی هم نیست، یعنی در واقع سرنخی نداریم. میریم رو بورد ویو، یه بررسی رو بورد ویو انجام میدیم. معمولا در این حالت از جک ورودی آداپتور باید شروع بکنیم. این کار رو بورد ویو من خدمتتون نشون میدم و راهکار رو در اینجا بررسی خواهم کرد. دوستان بورد ویو رو میبینید. از جک ورودی آداپتور شروع میکنیم. در اینجا پای یک مشخصه ولتاژ ورودی آداپتوره، روش کلیک کردم. در اون طرف بورد در اینجا خب خازن که به گراند 3 تا سیم پیچ ولتاژ رو منتقل میکنه و در اینجا کاملا مشخصه که ماسفت اولمونه PQ8801 و سورس این رفته به سورس ماسفت دوم PQ8802 و درین این ماسفت رفته به این مقاومت که در پای دوی مقاومت بی پلاس رو داریم که در ایسوس میدونید به عنوان AC باتری سیستم معرفی شده. بی پلاسمونه. خب دوستان 2 تا ماسفت ورودی و محل بی پلاس رو شناسایی کردیم. میریم رو بورد این محدود رو ولتاژ گیری میکنیم، ببینیم وضعیت بی پلاس از چه قراره. خب تو بررسی بورد ویو ماسفت ها رو که پیدا کرده بودیم دوستان همینجاست، شناسایی کردیم. ماسفت اول، ماسفت دوم و این مقاومت هم در این سمتش بی پلاس. ولتاژ رو بس میکنه و ولتاژ این تا ماسفت و بی پلاس رو تست میکنیم. خب ورودیمون که جک آداپتور 19 ولت داریم، روی درین ماسفت هم داریم. مسیر پی سی پس سالمه. بریم رو بی پلاس. بی پلاس 7 ولتاژ داریم، این کاملا آنورماله. در بی پلاس پس ولتاژی نیست دوستان. اجازه بدید در بین این 2 تا ماسفت رو هم بگیرم. سورس ماسفت اولی در این سمت هم حدوداً 7 همه. خب وضعیت کاملا آنورمالیه. خب راهکار چیه دوستان؟ در اینجا چیکار باید بکنیم؟ از خیلی از موارد میتونه باشه. از مصرف کننده های بی پلاس میتونه باشه، حتی با توجه به اینکه شورتی هم در مدار سیم پیچ نیست، با این حال میتونه از این ور باشه. میتونه از ماسفت های ورودی باشه، میتونه از میکروکنترل شارژر باشه که گیت های اینا رو هدایت میکنه. و میدونید که میکروکنترل شارژر هم در ارتباط با آیو هست، به خیلی از قسمت ها میره. خب تمام این قسمت ها رو بررسی کردن، در واقع 70-80% کل مادربرد رو بخوایم بررسی بکنیم خیلی وقتگیر خواهد بود. اجازه بدید این مجموعه رو من روی برگه کاغذی خدمتتون بکشم و راهکار ساده رو خدمتتون در اونجا پیشنهاد بکنم و با هم راهکار بریم جلو تا بتونیم ایراد رو پیدا بکنیم. خب از ولتاژ ورودی شروع میکنیم. وی این از جک آداپتور میره تو ماسفت اولی، ماسفت دومی و نهایتا بی پلاس. و یه ماسفت سومی هم داریم که میره به باتری. خب ماسفت اول، ماسفت دوم و ماسفت سوم.
گیت این ماسفت هم که دوستان میدونید توسط میکرو کنترل شارژر PWM کنترل میشه و این PWM هم با آیو در ارتباط تنگاتنگ بینشون است. کلاک دیتا رد میشه بهشون. البته این هم در اینجا در ارتباط است که فعلا با این قسمت کار نداریم، مد نظر ورودی مونه. خب بی پلاس هم که میدونید به خیلی از قسمت ها میره، معمولا PWM ها مصرف کننده های اصلی پی پلاس هستن. در اونجا هم که میدونید دو تا ماسفت معمولا هر کدوم دارن، یه ماسفت های یه ماسفت لو که ماسفت های به بی پلاس و ماسفت لو به گراند بس میشه. در بین هم اون سیمپیچ های معروف که همیشه اومچک انجام میدیم، فرض این بی کورمونه و اینها هم که میدونید در ارتباط هستن خودشون با میکرو کنترل هایی که مربوط به اون قسمت است و همینطور یه مداری PWM دیگه در اونجا های لو داریم و اینها در ارتباط هستن با PWM مربوط به خودشون. سیمپیچ فرض میکنیم این 3 volts always. همینطور اینها بسته به مدار 6 تا 7 تا چند تا PWM که هستن دقیقا به این شکل هر کدوم وظیفه خودشون انجام میدن. خب اینجا دوستان چه کار باید بکنیم؟ البته اینجا یه دونه مقاومت هم داشتیم که در این سمتش ما بی پلاس رو گرفتیم. خب این